یکی از اصحاب را پادشاه روم گرفته بود، او را تهدید کرد تو را میکشم یا محمد را دشنام بده. گفت به خدا قسم من همین جا هستم که من را تکه تکه بکنی، راضی نیستم که خاری به پای محمد برود. چی جایی که من او را دشنام بدن؟ او را گفتن تو را میکشیم. آوردن بعضی روایت هاست که دیگی را آوردن که تو را داخل دیگ جوش میدیم، بعضی میگن که وسیله آوردن تو را اعدام میکنیم. او گفت اجازه بده 2 رکعت نماز بخوانم. 2 رکعت نماز را خوان و شروع به گریه کردن کرد. اینا گفتن که آدم تسلیم شده است، مثل که گپ ما را قبول کرده است، میخواد محمد را دشنام بدهد. او گفت نه، من به این خاطر گریه نمی کنم، گریه من به این خاطر است که یک جان دارم فدای رسول الله می کنم. ای کاش دوباره من زنده می شدم، با شما من را دوباره داخل دیگ جوش می دادی و بیاد رسول الله جانها و جانهای می داشتم فدای رسول الله.